Redmi Note 9 with easy access to the Google apps you use most احتمالاً اشاره میکنه به اینکه امکان نصب انواع اقسام نرم افزارهای گوگل روی این گوشی وجود داره و کنایه میزنه به گوشیایی که دنیای اونها HMS. سلام، من حسام هستم و قرار است که امروز گوشی Redmi Note 9 رو با هم آنباکس بکنیم. این نسخه‌ای که دست منه 64 گیگ حافظشه و 3 گیگ رمی که در اون گنجونده شده. یه مقایسه سریع هم بین این گوشی و Redmi Note 9 پرو خواهیم داشت که بین این چند تا گزینه مختلف بتونید بهترین انتخاب رو داشته باشید. شیائومی خیلی زود تونسته بین مردم محبوبیت خوب پیدا بکنه و گوشیاش فکر می‌کنم که جزو پرفروش‌ترین گوشیان، مخصوصا این سری نوت. خیلی این سری با سری نوت سامسونگ اشتباه میگیرن و بریم برای تست دوربین هاش و ببینیم که توی بخش عکاسی چه انتظاراتی رو میتونیم از این گوشی داشته باشیم. دوربین اصلی Redmi Note 9 داینامیک رنج نسبتا قابل قبولی داره و میتونید عکسای خوبی باهاش ثبت کنید. انتخاب دوم شما برای عکاسی دوربین اولترا واید 8 مگاپیکسلی اونه که خیلی نباید انتظار بالایی ازش داشته باشید. روی حالت 48 مگاپیکسلی میتونید حداکثر جزئیات رو توی عکس‌ها تجربه بکنید، اما خب حجم فایل بالاتری هم خواهید داشت. انتخاب سوم دوربین 2 مگاپیکسلی ماکرو این گوشیه که جز امکان تجربه سطحی چنین سبکی از عکاسی مزیت دیگه‌ای نداره. به کمک حالت پانوراما میتونید عکس‌های واید با جزئیات بالا رو ثبت کنید که کیفیت خوبی داره. میرسیم به ویدیوهایی که میتونید به وسیله این گوشی ثبت بکنید و ماکسیموم رزولوشن ممکن برای تصویربرداری با این گوشی فول HD و کیفیتی بسیار معمولی داره. در نهایت باید بهتون بگم که Redmi Note 9 گوشی بسیار خوبیه، اما تو جایگاه خودش. نگاه کنید تمام مشخصاتی که شما از گوشی انتظار دارید رو داره این گوشی. انواع اقسام امکانات و چه میدونم IR بلاستر رو میتونید ریموت کنید و اینا، ولی اگر میتونید هزینه بکنید پیشنهاد من اینه که برید سمت 9 پرو، چون گوشی بهتری از هر نظر
و دوربیناش هم فکر می‌کنم که از این گوشی بهتره. بنابراین اگر من بودم یه مقدار سعی می‌کردم که هزینه بیشتری رو براش در نظر بگیرم و ورژن 9 پرو رو انتخاب بکنم، ولی در نهایت انتخاب با شماست. این دو تا گوشی خیلی به هم شباهت دارن، بنابراین از بابت ظاهر خیلی تفاوت آنچنانی نداره. بحث پرفورمنس مثلا موقع گیمینگ مطمئن باشید که با ورژن پرو این گوشی تجربه بهتری رو خواهید داشت. اما شاید شما گیمر نیستید، دوست ندارید که گیمینگ رو روی گوشیتون داشته باشید، بنابراین نسخه 9 کامل جواب میده نیازهاتون رو و میتونید برید سمتش. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید، خیلی ممنونم که نظراتتون رو با من به اشتراک میذارید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاقی روند ادامه دار باشه. مرسی.